أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. همه پیامبران برای اقامه توحید به دنیا آمدند و آن را به اقوام خویش آموزش دادند، اما متاسفانه اکثریت مردم این توحید را رها کردند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز همین پیام را آوردند. برای ادامه همین کار آمدند و برای ایجاد روح همین توحید در پیروان خویش مبعوث شدند. در این زمینه مقامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دارند هیچ کس دیگری ندارد. اگر ایشان به پذیرش توحید سفارش فرمودند، با کسب علم از خداوند متعال دلایلی هم برای پذیرش آن ارائه دادند. اگر ایشان علیه شرک جهاد فرمودند، بدون دلیل نبود، بلکه بدی شرک را تفهیم نمودند و با تبیین آن نفرت از شرک را برانگیختند. پیروان ایشان نیز با عمل خویش ثابت کردند که آموزه توحید و نفرت از شرک با گوشت و خونشان درآمیخته است. این بدان سبب بود که آموزه‌ای که خداوند متعال بر ایشان نازل فرمود به قدری جامع و اثر بخش بود که اصلا جای این سؤال باقی نمی‌ماند کسی عمق آن را درک کند و سپس بتواند از آن دور شود. این آموزه ایشان که بر پیروانشان تأثیر گذاشت از این رو اثر بخش بود که هر قول و فعل خود ایشان تصویر حقیقی آن بود و ایشان نمونه عملی آن تعالیم عظیمی بودند که خداوند متعال در این باره به ایشان عطا فرموده بود. تنها نگرانی ایشان این بود که مبادا همان گونه که اقوام دیگر پیامبران خویش را مسجود خود قرار دادند، در میان امت اسلامی نیز این گناه هولناک پدیدار شود. ایشان از این که هرگز در برابر خدای تعالی قرار داده شوند به خدا پناه بردند و در این خصوص به امت خویش نیز نصیحت فرمودند که هرگز مرا وسیله شرک قرار ندهید. نگاه شما هرگز نباید به غیر از خدای تعالی به کسی دیگر معطوف شود. در خطبه‌های گذشته که بند محبت الهی یا عبادت را ذکر کردم، در میان تمام مطالبی که بیان شد، هر واقعی از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که در این رابطه ارائه گردید به سوی توحید راهنمایی می‌کرد یا در آن اشتیاقی برای اقامه توحید از سوی خدا به چشم می‌خورد و یک بیقراری دیده می‌شد و این امر در حالی که بازتاب دهنده والاترین مقام ایشان در راستای اقامه توحید است که خدا از همان دوران کودکی در ایشان ایجاد فرموده بود. در عین حال اثری که آموزه اخروی خداوند متعال که آموزه کامل است ما را به عمق آن واقف می‌سازد. در قرآن شریف بارها از جنبه‌های مختلف آموزه توحید به ما داده شده است. چنانکه خدا در سوره انبیاء می‌فرماید و ما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیه انه لا اله الا انا فاعبدون، یعنی و ما پیش از تو هیچ رسولی نفرستادیم مگر اینکه به او وحی می‌کردیم که یقینا هیچ معبودی جز من نیست، پس تنها مرا عبادت کنید.
و سپس شیوه‌هایی از عبادت که به ایشان آموخته شد و آنگونه که ایشان با ادای حق مقام توحید عبادت فرمودند در هیچ مذهب دیگری حتی 1/10 آن نیز به چشم نمی‌خورد. سپس خداوند متعال در قرآن شریف می‌فرماید: قل انی امرت ان اعبد الله مخلصا له الدین. یعنی بگو که به من فرمان داده شده است که خدا را در حالی که عبادت کنم که دین را برای او خالص بگردانم. پس هنگامی که یک مسلمان حقیقی نیز این را بخواند، او هم این اعلام را خواهد کرد که من باید با خلوص نیت خداوند متعال را عبادت کنم، برای اقامه توحید خالص بکوشم و بر آن اسوه‌ای گام بردارم که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با این اعلامی که در قرآن شریف به آن فرمان داده شده است برقرار فرمودند. اگر ما با اقامه توحید خالص معیارهای عبادتهای خویش را برقرار سازیم، می توانیم ایجاد کننده یک انقلاب باشیم، وگرنه اینها فقط حرف است و تنها در آن صورت است که ما موحد حقیقی نامیده خواهیم شد. سپس خداوند متعال در می‌فرماید: واعبدوا الله ولا تشرکوا به شیئا. یعنی به خدا را بپرستید و هیچ چیز را شریک او قرار ندهید. در جای دیگر خداوند متعال می‌فرماید: و الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم. یعنی معبود شما یگانه معبودی است، هیچ معبودی جز او نیست که بخشنده و مهربان است. سپس در پایان قرآن شریف خداوند متعال اقامه توحید خویش را چنین اعلام می‌فرماید: قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یعنی بگو که او خدای یگانه است، خدا بی‌نیاز است، نه کسی را زاییده و نه زاییده شده است و هرگز هیچ همتایی برای او نبوده است. خداوند متعال در اینجا رد هر گونه شرک را اعلام فرمود و به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم امر فرمود که این را در دنیا اعلام کن. پس هنگامی که پیروان آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم نیز این را می‌خوانند، بر ما نیز واجب است که این توحید خالص را که در این سوره و در بسیاری از جاهای دیگر اعلام گردیده است اعلام کنیم و با قول و فعل خویش به دنیا نشان دهیم که تنها خدای یگانه است و از هر چیز بی‌نیاز است، بلکه هر چیزی محتاج اوست، نه او پدر کسی است و نه پسر کسی و هیچ کس همتای او نیست. این اعلامی است که آموزه تحریف شده هر مذهبی را رد می‌کند و همین تعلیمی است که با اعلام آن انسان می‌تواند به قرب خداوند متعال دست یابد و والاترین و برترین نمونه آن سرور و مولای ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم هستند. هر لحظه از زندگی ایشان برای اقامه توحید سپری شد، بلکه هنگامی که بیان کردم به همان گونه که بیان کردم از همان دوران کودکی خدای تعالی ایشان را برای توحید خالص تربیت فرموده بود. این چند مثالی بود که من از قرآن شریف ارائه دادم، در حالی که قرآن شریف سرشار از این پیام است. برخی از وقایع سیره حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نیز عنوان می‌کنم که نشان دهنده بیقراری و تلاش ایشان برای توحید از دوران کودکی تا زمان ادعای نبوت و در طول زندگی ایشان است. فطرت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به قدری پاکیزه بود که محبت توحید در گوشت و خون ایشان به ودیعه نهاده شده بود و طبع ایشان پیش از نائل شدن به مقام نبوت نیز از شرک و بت پرستی متنفر بود، چنان که در روایتی آمده است که حضرت ام ایمن بیان می‌کردند بوانه بتی بود که قریش آن را بسیار تعظیم می‌کردند. نزد آن حضور یافته قربانی می‌کردند و سالی 1 روز در آنجا اعتکاف می‌نمودند. ابو طالب نیز به همراه قوم خود به آنجا می‌رفت و می‌خواست
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نیز با خود ببرد، اما ایشان امتناع می‌ورزیدند. تا اینکه یک بار عمه‌های حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و ابوطالب از ایشان سخت ناراحت شدند و گفتند: ای محمد، تو چه می‌خواهی؟ آیا با شرکت در جشن قوم خویش به جمعیت آنان نمی‌افزایی؟ به هر حال یک بار با اصرار عمه‌های خویش به آنجا رفتند، اما به شدت هراسان بازگشتند و فرمودند که من در آنجا منظره عجیبی دیدم. عمه‌ها گفتند که بر چنین انسان نیکی شیطان نمی‌تواند اثر بگذارد. پرسیدند که شما چه دیده‌اید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که همین که خواستم به آن بت نزدیک شوم، شخص سفید پوشی فریاد برآورد و گفت: ای محمد، عقب بایست و به این بت دست نزن. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در هیچ یک از جشن‌های مشرکین شرکت نکردند و خدای تعالی همواره ایشان را از چنین رسوم مشرکانه‌ای محفوظ نگه داشت. این ماجرا مربوط به پیش از ادعای نبوت است. در دوران کودکی در طول سفر به شام به همراه عموی خویش ابوطالب، هنگامی که با بحیرا راهب مسیحی ملاقاتی صورت گرفت، حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ به یکی از سوالات او فرمودند که از من درباره بت‌های لات و عزی نپرس. به خدا سوگند که از هیچ چیز بیشتر از اینها نفرت ندارم. هنگامی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با مال و تجاری حضرت خدیجه به سرزمین شام رفتند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آن کالاها را فروختند و در عوض کالاهای دیگری خریدند. در همین حین میان ایشان صلی الله علیه و آله و سلم و مردی اختلافی پیش آمد. آن مرد گفت که به لات و عزی سوگند یاد کن تا من به تو باور کنم. این سوگند را یاد کن و گواهی بده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من هرگز به این بت‌ها سوگند یاد نکردم. من حتی وقتی از کنار آنها میگذرم روی برمیگردانم. تو به من میگویی که سوگند به آنها یاد کنم؟ این اصلا ممکن نیست. برای دستیابی به همین توحید ایشان به غار حرا نیز میرفتند که پیشتر نیز ذکر آن رفته است. ایشان در آنجا خدای یگانه را عبادت میکردند و برای توحید در دل بیقرار بودند. حضرت میرزا بشیر احمد این حالت را در جایی چنین ترسیم نموده‌اند که غار حرا در یکی از کوههای مشهور مکه به نام حرا قرار دارد که در فاصله 3 مایلی مکه است. امروز به آن جبل نور میگویند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گذشته از این که از بت‌ها نفرت داشتند، بر بت پرستان و کسانی که از خدای واحد و یگانه دوری می‌گزیدند نیز افسوس می‌خوردند. نه تنها به حال خود بلکه به حال مردم نیز تأسف می‌خوردند که چرا بت‌ها را می‌پرستند. ایشان پیش از بعثت دور از آبادی در این غار عبادت می‌کردند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به سن 40 سالگی رسیدند، روزی جبرائیل پدیدار شد و اولین وحی بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل گردید که از طریق آن خدای تعالی ایشان را مبعوث فرمود. همزمان با این اولین وحی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مردم را به سوی توحید خدای تعالی دعوت نمودند و علیه شرک آموزش دادند. اما در ابتدا مأموریت خویش را به طور علنی اظهار نفرمودند، بلکه در کمال سکوت اقدام کردند و تعلیم خویش را تنها به حلقه آشنایان خود محدود نگه داشتند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که پیامبر ما صلی الله علیه و آله و سلم برای اظهار حقیقت یک مجدد اعظم بودند که حقیقت گمگشته را دوباره به دنیا آوردند. در این افتخار هیچ کس با پیامبر ما صلی الله علیه و آله و سلم شریک نیست که ایشان تمام دنیا را در یک تاریکی یافتند و سپس با ظهور ایشان آن تاریکی به نور مبدل گشت.
در میان قومی که ایشان ظهور فرمودند تا زمانی که آن قوم لباس شرک را در نیاورده و جامه توحید را بر تن نکردند ایشان وفات نیافتند و نه تنها این بلکه آنان به عالی ترین درجات ایمان دست یافتند و چنان اعمالی از روی صدق وفا و یقین از آنان سر زد که نظیر آن در هیچ نقطه‌ای از دنیا یافت نمی شود. این موفقیت و این حد از موفقیت نصیب هیچ پیامبری جز حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نگردید. همین یک دلیل بزرگ بر حقانیت نبوت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است که ایشان در زمانی مبعوث شدند و تشریف فرما گردیدند که زمانه در منتهای تاریکی فرو رفته بود و طبعا خواستار یک مصلح عظیم الشأنی بود و سپس ایشان در زمانی از دنیا رحلت فرمودند که صدها هزار انسان شرک و بت پرستی را رها کرده و توحید و راه راست را برگزیده بودند و در حقیقت این اصلاح کامل مختص به ایشان بود که به یک قوم وحشی سیرت و بهینه خصلت عادات انسانی را آموختند، یا به عبارت دیگر این گونه بگوییم که بهایم را جانوران را انسان ساختند و سپس از انسانها انسانهایی تعلیم یافته و باسواد پرورش دادند و از انسانهای باسواد انسانهای ربانی پدید آوردند و کیفیت روحانی را در آنان دمیدند و ارتباطشان را با خدای راستین برقرار ساختند. آنان در راه خدا همچون گوسفندان ذبح شدند و مانند مورچگان زیر پا له شدند، اما ایمان خود را از دست ندادند بلکه در هر مصیبتی قدم به پیش نهادند. پس بدون شک پیامبر ما صلی الله علیه و آله و سلم از لحاظ اقامه روحانیت و معنویت آدم ثانی بودند، بلکه آدم حقیقی خود ایشان بودند که از طریق و به طفیل ایشان تمام فضایل انسانی به کمال رسیدند و تمام قوای نیک در کار خود به کار افتادند و هیچ شاخه ای از فطرت انسانی بیبار و بر نماند و ختم نبوت بر ایشان نه تنها به دلیل تأخر زمانی بود بلکه به این دلیل نیز بود که تمامی کمالات نبوت به ایشان ختم گردید. سپس ایشان در جای دیگری می‌فرمایند الها هزاران هزار شکر تو را که تو خود راه شناخت خویش را به ما نشان دادی و با نازل کردن کتاب‌های پاک خویش ما را از اشتباهات و خطاهای فکر و عقل مصون داشتی و درود و سلام بر حضرت سید الرسل محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و آل و اصحاب ایشان که خداوند از طریق او یک عالم گمگشته را به راه راست هدایت فرمود. آن مربی و سودرسان که خلقت فراموشکار را دوباره به راه راست بازگرداند، مخلوق فراموشکار را دوباره به راه راست بازگرداند. آن محسن و صاحب احسان که مردم را از بلای شرک و بدعا رهایی بخشید. آن نور و نور افشان که روشنی توحید را در جهان گسترانید. آن حکیم و معالج زمان که قدمهای دلهای تباه شده را بر راستی استوار ساخت. آن کریم و کرامت نشان که به مردگان آب حیات نوشاند. آن رحیم و مهربان که برای امت غم خورد و درد کشید. آن شجاع و پهلوان که ما را از کام مرگ بیرون آورد. آن حلیم و انسان بی‌نفس که در بندگی سر فرود آورد و وجود خویش را با خاک یکسان نمود. آن موحد کامل و دریای عرفان که تنها جلال خدا در چشم او زیبا آمد و غیر را از نظر خویش دور انداخت. آن معجزه قدرت رحمان که با وجود امی بودند در علوم حقانی بر همگان غالب آمد و هر قومی را به خاطر اشتباهات و خطاهایشان مقصر و مقصر شناخت. سپس ایشان در جای دیگری می‌فرمایند امروز در صفحه دنیا آن چیزی که نامش توحید است جز در امت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم
در هیچ فرقه دیگری یافت نمی شود و به جز قرآن شریف نشان هیچ کتاب دیگری به چشم نمی خورد که میلیون ها مخلوق را بر وحدانیت الهی استوار سازد و با کمال تعظیم راهنمای آنان به سوی این خدای حقیقی باشد. هر قومی برای خود خدای مصنوعی و جعلی را ساخته است. خدای مسلمانان همان است که از قدیم بوده است، لازوال و غیر قابل تغییر، و در صفات ازلی خویش همان گونه است که از پیش بود. اما افسوس که امروز امت محمدیه نیز این افتخار توحید را به فراموشی می‌سپارد و توحید حقیقی در میان آنان هم باقی نمانده است که خداوند متعال آموزش آن را داده بود. و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با بسیار دردمندی ما را به سوی آن هدایت نموده و به آن سفارش فرموده بودند. به دلیل فراموش کردن توحید خالص، آن ایمان خالص به صفات خدای تعالی نیز باقی نمانده است که باید ویژگی خاص یک مسلمان باشد. در چنین شرایطی وظیفه پیروان غلام صادق حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این است که حقیقت توحید را درک کند و برای آن تغییرات خاصی در درون خود ایجاد نماید. این ماه خاص عبادت یعنی ماه رمضان است. در این ماه باید به طور ویژه برای آن تلاش شود و برای آن دعا کرد، همان گونه که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در تمام زندگی خویش برای اقامه توحید تلاش فرمودند. اگر ما نیز ادعای محبت به ایشان را داریم، باید برای آن تلاش ویژه‌ای انجام دهیم. این که ایشان با فرمان خدا چگونه برای اقامه توحید تلاش فرمودند و برای آن سختی‌هایی نیز متحمل شدند را حضرت مسلم موعود در جای این گونه بیان فرموده‌اند که خداوند متعال در قرآن شریف به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید: و انذر عشیرتک الاقربین، ای محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، تو مردم گوشه کنار دنیا را هشدار بده، اما ابتدا نزدیکان خویش را بیم بده، به این دلیل که آنان بر تو حق دوگانه ای دارند. یک حق این است که اینان نیز مانند بقیه دنیا در حال نابودی اند و حق دیگر این است که اینان خویشاوندان تو هستند و پدران و نیاکانشان زمانی با تو حسن رفتار داشتند. در زبان انگلیسی نیز مثلی معروف است که charity begins at home، یعنی صدقه و خیرات ابتدا از خانه آغاز می‌گردد. به همین ترتیب سلسله وعظ و نصیحت نیز همواره باید از خانه آغاز شود. از این رو حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این فرمان را این گونه اطاعت فرمودند که طبق رسم مکه بر کوه صفا ایستادند و با بردن نام قبایل مختلف شروع به فراخواندن آنان نمودند. ابتدا آل غالب را فراخواندند و آنان از مسجد الحرام خارج شده و در دامنه کوه صفا گرد آمدند. در آن هنگام ابولهب به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفت که آل غالب آمده اند، شما هر چه می‌خواهید بگویید. اما ایشان به سخن ابولهب توجه نفرمودند و افراد قبیله لویی را صدا زدند. هنگامی که آنان نیز رسیدند، ابولهب دوباره گفت که اکنون قبیله لویی نیز آمده اند، حالا دیگر بگویید که چه می‌خواهید بگویید. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باز هم سخن او را در خور اعتنا ندانستند و آل مره را صدا زدند. در نتیجه آنان نیز آمدند. سپس ایشان آل کلاب و آل قصی را فراخواندند تا اینکه همه مردم جمع شدند و کسانی که خود نتوانستند بیایند فرستاده خویش را اعزام کردند تا مطلع شده و به آنان خبر دهند که امروز به چه منظوری گرد هم آورده شده‌اند. هنگامی که تمام قبایل مکه به همراه قریش جمع شدند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خطاب به آنان را آغاز نموده و فرمودند: ببینید، اگر من به شما بگویم که پشت این کوه لشکر بسیار بزرگی جمع شده است که می‌خواهد به شما حمله کند، آیا سخن مرا خواهید پذیرفت یا خیر؟
آنان گفتند چرا که نه؟ ما قطعا سخن شما را خواهیم پذیرفت، زیرا همواره شما را راستگو و صادق یافته‌ایم. افراد آگاه از شرایط مکه می‌دانند که این درخواست پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حقیقت مانند این بود که از کسی خواسته شود تا امری ناممکن را ممکن بپندارد. زیرا چهارپایان مردم مکه در آن وادی می‌چریدند و آنجا منطقه‌ای است که پنهان ماندن یک لشکر در آن از محالات است. اما صداقت و راستگویی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنان تأثیری بر این مردم داشت که گفتند اگر چشمان ما این موضوع را نپذیرد، ما قطعا سخن شما را خواهیم پذیرفت، زیرا راستگویی شما، صداقت شما در نزد ما مسلم است. هنگامی که آنان درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یک صدا یقین و اعتماد خویش را ابراز نمودند، ایشان صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند پس بشنوید، من یک خبر مهم به شما میدهم و آن خبر این است که از سوی خدای تعالی به عنوان پیامبر فرستاده شده‌ام. بنابراین من به شما میگویم که اگر میخواهید از عذاب خدا در امان بمانید، از من پیروی کنید. با بیان این سخن ابولهب با عصبانیت شروع به گفتن کرد که تبا لک سائر الایام الهذا جمعتنا، یعنی نعوذ بالله در تمام روزها هلاکت بر تو باد، آیا برای همین اندک حرف ما را جمع کرده بودی؟ به همین ترتیب دیگران نیز با خنده، شوخی و تمسخر پراکنده شدند. اما این استهزا و مخالفت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را از تلاش برای اقامه توحید باز نداشت و پیوسته در همین تلاش باقی ماندند. چنانکه بیان کردم استهزا صورت گرفت، سپس مخالفت نیز شدت یافت. تاریخ مخالفت با ایشان را حضرت میرزا بشیر احمد بر اساس کتب تاریخی اینگونه بیان کرده‌اند که هر اندازه که مأموریت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عظیم الشأنی بود، به همان شدت نیز باید با ایشان مخالفت میشد، زیرا ایشان در زمانی مبعوث شده بودند که تاریکی اوج خاصی داشت و ضروری بود که با آمدن نور لشکریان تاریکی با تمام توان خود به مقابله آن برخیزند. از این رو همینطور هم شد که نسبت به تمامی پیامبران گذشته مخالفت با ایشان بیش از همه بود. یکی از علل ظاهری این مخالفت نیز این بود که قریش یک قوم بتپرست در بالاترین درجه آن بوده و عزت و محبت بت‌ها در دلهای آنان چنان خانه کرده بود که شنیدن حتی یک کلمه علیه آنها برایشان قابل تحمل نبود. در خانه کعبه که صرفاً برای عبادت خدا بنا شده بود نیز این ظالمان صدها بت جمع کرده بودند و برای تمامی نیازهای خویش چشم امید به همین بت‌ها داشتند. اکنون که اسلام آمد، اصل و اساس آن همان توحید خدای تعالی بود و فرمان صریحی بود که در برابر هیچ انسان یا درخت یا سنگ یا ستاره و غیره سر فرود نیاورید. واسجدوا لله الذی خلقهن، تنها در برابر همان ذاتی سر به سجده فرود آورید که این چیزها را آفریده است. افزون بر این به گمان قریش بت‌هایشان با الفاظی توهین آمیز یاد می‌شدند و هیزم جهنم تلقی می‌گشتند. این سخنان آتش به جان قریش انداخته بود و آنان یک پارچه برای نابودی اسلام به پا خواستند. دلایل بسیار دیگری نیز وجود داشت، اما به هر حال این دلیل اصلی بود. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند یک نبی یا رسول از سوی خدا مبعوث می‌شود و فرقه او در نظر مردم گروهی با استعداد، راستگو، با همت و در حال پیشرفت جلوه می‌کند. پس به طور حتم نوعی کینه و حسد نسبت به آن در دل اقوام و فرقه‌های موجود ایجاد می‌شود. به ویژه علمای هر مذهب و مسند نشینان بسیار کینه و نفرت از خود نشان می‌دهند، زیرا با ظهور این مرد خدا در آمدها و وجاهت‌های آنان خلل ایجاد شد.
شاگردان و مریدان آنان شروع به خروج از دام آنها می‌کنند، زیرا تمام خوبی‌های ایمانی، اخلاقی و علمی را در آن شخصی می‌یابند که از سوی خدا برانگیخته شده است. مریدانی که دارای فطرتی نیک و سعادتمند هستند، پیرهای خود را رها کرده و به سوی مرد خدا می‌آیند. از این رو اهل عقل و تمیز درمی‌یابند عزتی که به خیال شرافت علمی و تقوا و پرهیزگاری به این عالمان داده شده بود، اکنون دیگر مستحق آن نیستند و القاب معتبری که به این آنان داده شده بود، مانند نجم الامه، شمس الامه، شیخ المشایخ و غیره، دیگر برایشان مناسب نیستند. پس به این دلایل خردمندان از آنان روی برمیگردانند، زیرا نمیخواهند ایمانهای خود را از دست بدهند. کسانی که باور آورده‌اند و صحیح فطرت هستند، این فعل آنان است. ناگزیر به دلیل این زیانها گروه علما و مشایخ همواره به پیامبران و رسولان حسادت ورزیده‌اند. علت این است که در زمان پیامبران و مأموران خدا پرده از روی این افراد به شدت برداشته می شود، زیرا در واقع آنان ناقص هستند و بهره بسیار کمی از نور دارند و دشمنی آنان با پیامبران خدا و رسولان صرفاً نفسانی است. آنان کاملا پیرو نفس شده نقشه‌های آسیب رسانی می‌کشند، بلکه بسا اوقات در دلهای خویش نیز احساس می‌کنند که با آزار رساندن ناحق به یک بنده پاکدل خدا مشمول خشم خدای متعال شده‌اند و اعمال آنان نیز که همواره برای کارشکنی‌های خصمانه از ایشان سر می‌زند، مقصر بودن دلشان را برایشان آشکار می‌سازد. اما بازم موتور تند و تیز آتش حسد آنان را به سوی چاله‌های عداوت می‌کشاند. همین اسباب بودند که در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عالمان مشرکان، یهودیان و مسیحیان را نه تنها از پذیرش حق محروم ساخت، بلکه آنان را به عداوتی سخت واداشت. بنابراین به این فکر افتادند که به هر طریقی اسلام را از صفحه روزگار محو کنند و از آنجا که مسلمانان در دوران ابتدایی اسلام اندک بودند، مخالفانشان به سبب تکبری که فطرتاً در دل و ذهن فرقه‌هایی جایگزین می‌شود، که خود را در ثروت، مال، کثرت، جمعیت، عزت و مقام و منزلت برتر از فرقه دیگری می‌پندارند، با مسلمانان آن زمان یعنی صحابه رفتار دشمنانه سختی در پیش گرفتند و نمی‌خواستند این نهال آسمانی بر روی زمین پا بگیرد، بلکه برای هلاک کردن این نیکوکاران با تمام جنگ و دندان تلاش می‌کردند و هیچ دقیقه‌ای از آزاررسانی را فروگذار نکرده بودند. درس آنان از این بود که مبادا پایه‌های این دین استوار گردد و سپس پیشرفت آن موجب نابودی مذهب و قومشان شود. پس بر اثر همین ترسی که به شکل رعب آوری در دلهای آنان جای گرفته بود، اقدامات بسیار جابرانه و ظالمانه‌ای از آنان سر زد و با روش‌های دردناکی اکثر مسلمانان را به هلاکت رساندند و تا مدتی طولانی یعنی 13 سال همین عملکرد از سوی آنان ادامه داشت. با روشی بسیار بیرحمانه بندگان وفادار خدا و مایه فخر نوع بشر با شمشیرهای این درندگان شریر قطعه قطعه شدند و کودکان یتیم و زنان عاجز و مسکین در کوچه ها و خیابان ها ذبح شدند. با این وجود از سوی خدا به طور قطع این تأکید وجود داشت که هرگز به مقابله شر بر نخیزید. از این رو این نیکوکاران برگزیده همین گونه عمل کردند. کوچه ها با خون آنان سرخ گشت، اما دم بر نیاوردند و مانند قربانی ها ذبح شدند، اما
آهی نکشیدند. کفار مکه برای اینکه ایشان از گسترش پیام توحید دست بردارند، ایشان را هم ترساندند و هم تطمیع نمودند. اما پاسخ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همین بود که هدف زندگی من همین است که توحید را در دنیا اقامه کنم. به همین دلیل خدا مرا فرستاده است. در این باره حضرت مسلم ماؤد در جایی نوشته‌اند: هنگامی که مخالفت شدت گرفت و از این سو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه ایشان با اصرار شروع به رساندن این پیام خدا به اهل مکه کردند که خدای آفریننده این دنیا یکی است و جز او هیچ معبود دیگری نیست، تمام پیامبرانی که گذشته‌اند همگی به توحید او اقرار می‌نمودند و همقوم‌های خود را نیز به سوی همین آموزه، همین تعلیم فرا می‌خواندند. شما به خدای یگانه ایمان بیاورید. این بت‌های سنگی را رها کنید که کاملا بی‌فایده اند و هیچ نیرویی در آنها نیست. ای اهل مکه، آیا نمی‌بینید که نزورات و نیازهایی که در برابرشان قرار داده می‌شود، اگر دسته‌ای از مگس‌ها بر آنها بنشیند، حتی توانایی پراندن این مگس‌ها را نیز ندارند. اگر کسی به آنها حمله کند، نمی‌توانند از خود محافظت بکنند. اگر کسی از آنها چیزی بخواهد، نمی‌توانند پاسخ دهند. اگر کسی از آنها یاری بجوید، نمی‌توانند یاریش کنند. اما خدای یگانه نیاز نیازمندان را برآورده می‌سازد. به درخواست کنندگان پاسخ می‌دهد. یاریجویان را یاری می‌کند و دشمنان خویش را مغلوب می‌سازد و به بندگان عبادت گزار خویش پیشرفت‌های عالی عطا می‌کند. از او روشنایی می‌آید که دل‌های پرستندگانش را منور می‌سازد. پس چرا چنین خدایی را رها کرده و در برابر بت‌های بیجان سر فرود می‌آورید و عمر خویش را تباه می‌سازید؟ آیا نمی‌بینید که با رها کردن توحید خدای تعالی افکارتان نیز پلید و دل‌هایتان نیز تاریک شده است؟ شما به انواع و اقسام آموزه‌های وهمی مبتلا هستید. توهمات در دل‌ها پدیدار می‌شوند. برای چی؟ برای اینکه توحید را رها کرده‌اید. در میان شما تمایز میان حلال و حرام باقی نمانده است. نمی‌توانید میان خوب و بد فرق بگذارید. به مادران خویش بی‌حرمتی می‌کنید. بر خواهران و دختران خود ظلم روا می‌دارید و حقوقشان را به آنها ادا نمی‌کنید. رفتارتان با همسرانتان نیکو نیست. حقوق یتیمان را پایمال می‌کنید و با بیوه‌ها بدرفتاری می‌کنید. بر فقیران و ضعیفان ستم می‌کنید و با پایمال کردن حقوق دیگران می‌خواهید بزرگی خویش را تثبیت کنید. از دروغ و فریب هیچ ننگی ندارید. از دزدی و غارتگری هیچ نفرتی ندارید. خمار و شراب مشغله شماست. به کسب علم و خدمت ملی توجهی ندارید. تا کی از خدای یگانه غافل خواهید ماند؟ بیایید و خود را اصلاح کنید و ظلم را کنار بگذارید. این بدیها در درون شما به وجود آمده اند. آنها را اصلاح کنید. امروز نیز کسانی که دارای این بدیها هستند به سبب دوری از توحید است. در هر قومی که این بدیها وجود دارد، اگر یکی دو خوبی هم در آنها باشد، بسیاری از این بدیهایی که من خواندم در آنها یافت می شود و دلیل آن همین است که از توحید دور هستند و متاسفانه وضعیت برخی از مسلمانان نیز چنین است. سپس ایشان فرمودند که راه رسیدن به قرب خدا این است که حق هر صاحب حقی را به او بدهید. این چیز بسیار بسیار مهمی است. اگر خدا مالی عطا کرده است، آن را برای خدمت به کشور و قوم و پیشرفت ضعیفان و فقیران خرج کنید. به زنان احترام بگذارید و حقوقشان را ادا کنید. یتیمان را امانت خدای تعالی بدانید و رسیدگی به آنان را نیکی در بالاترین درجه بشمارید.
پشتیبان بیوه ها باشید. نیکی ها و تقوا را برقرار سازید. نه تنها انصاف و عدالت بلکه رحم و احسان را نیز پیشه خود سازید. تنها انصاف کافی نیست، بلکه باید رحم نیز باشد، احسان نیز باید باشد. این آموزه یک مؤمن است. آمدنتان به این دنیا نباید بیهوده بگذرد. آثار نیکی از خود بر جایی بگذارید تا بذر نیکی دائمی کاشته شود. عزت اصلی در گرفتن حق نیست، بلکه در ایثار و فداکاری است. تنها برای گرفتن حق تلاش نکنید. فداکاری و ایثار نیز ضروری است. پس شما فداکاری کنید تا به خدا نزدیک شوید. در قبال بندگان خدا نمونه ایثار و فداکاری نشان دهید تا حقتان در پیشگاه خدا تثبیت شود. اینها نشانه هایی است که برای استواری بر توحید حقیقی می باشند. بدون شک ما ضعیف هستیم، اما به ضعف ما نگاه نکنید. این را نیز ایشان اعلام فرمودند که در آسمان حکومت حقیقت مقدر شده است. اکنون از طریق محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم ترازوی عدل نهاده خواهد شد و حکومت انصاف و رحم برقرار خواهد گردید که در آن بر هیچ کس ظلمی روا نخواهد شد. در امر دین دخالتی نخواهد شد. ظلم هایی که بر زنان و غلامان روا داشته میشد از میان برداشته خواهد شد و به جای حکومت شیطان حکومت خدای یگانه برقرار می شود. هنگامی که این آموزه ها بارها و بارها به گوش مکیان رسانده شد، یعنی به اهل مکه رسانده شد و گرایش افراد با طبع شریف به سوی اسلام افزایش یافت، روزی سرداران مکه گرد هم آمده و نزد عموی ایشان یعنی ابو طالب رفتند و به او گفتند که شما سردار ما هستید و به خاطر شما ما به برادرزاده تان یعنی محمد صلی الله علیه و آله و سلم چیزی نگفتیم. اکنون زمان آن فرا رسیده است که تصمیم نهایی را با شما بگیریم. یا شما او را توجیه کنید و از او بپرسید که در نهایت از ما چه می‌خواهد و اگر خواسته او کسب عزت است ما حاضریم او را سردار خود بسازیم. اگر خواهان ثروت است هر یک از ما آماده است تا بخشی از مال خود را به او بدهد. اگر تمایل به ازدواج دارد نام هر دختری از مکه را که میپسندد ببرد ما حاضریم او را به عقد او به در بیاوریم و در عوض از او هیچ چیزی نمیخواهیم و از هیچ کاری بازش نمیداریم. فقط اینقدر از او میخواهیم که از بدگویی به بت‌های ما دست بردارد. او بدون شک بگوید خدا یکیست، اما نگوید که بت‌های ما بد هستند. اگر همین یک حرف را بپذیرد ما با او صلح خواهیم کرد. شما او را تفهیم کنید و به پذیرش پیشنهاد ما راضی کنید. در غیر این صورت یکی از دو اتفاق خواهد افتاد: یا شما باید برادرزاده خود را رها کنید یا قوم شما ریاست و سرداری شما را رد کرده و شما را رها خواهند کرد. این امر برای ابو طالب بسیار گران بود، بسیار سخت بود. اعراب پول و ثروت کمی داشتند. تمام دلخوشی آنها در ریاستشان، سرداریشان بود. سرداران برای قوم زنده بودند و قوم یا ملت برای سرداران خود زندگی می‌کردند. ابو طالب با شنیدن این سخن بیقرار شد. محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را فراخواند و گفت: ای برادرزاده ام، قوم من نزد من آمده و این پیام را به من داده اند و در عین حال به من گفته اند که اگر برادرزاده‌ات به هیچ یک
از این موارد راضی نشد، از جانب ما هر نوع پیشنهادی داده شده است اعلام کردیم که آماده ایم این چیزها را بدهیم. اگر او با این وجود از روش خود دست بر نمی دارد، وظیفه شماست که او را رها کنید، و اگر حاضر به رها کردن او نباشید، آنگاه ما ریاست و سرداری شما را انکار کرده و شما را رها خواهیم کرد. هنگامی که ابو طالب این سخن را گفت، اشک در چشمانش حلقه زد. در چشمان ابو طالب. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با دیدن اشک‌های او چشمانشان نیز پر از اشک شد و فرمودند: ای عموی من نمیگویم که شما قوم خود را رها کنید و با من همراه شوید. شما بدون شک همراهی با مرا ترک کنید و به ملت خویش یا قوم خویش بپیوندید. اما سوگند به خدای یگانه لا شریک که اگر خورشید را در سمت راست من و ماه را در سمت چپ من قرار دهند، باز هم از موعظه برای توحید خدای تعالی دست نخواهم کشید. به کار خود ادامه خواهم داد تا زمانی که خدا به من مرگ بدهد. شما خود به مصلحت خویش بیندیشید. این پاسخ سرشار از ایمان و لبریز از اخلاص برای باز کردن چشمان ابو طالب کافی بود. او دریافت که اگرچه توفیق ایمان آوردن را نیافتم، اما یافتن توفیق مشاهده منظره چنین ایمانی خود از تمام ثروت‌ها بزرگتر است و گفت: ای برادرزاده‌ام، برو و به ادای وظیفه خود ادامه بده. اگر قوم میخواد مرا رها کند، بیشک رها کند. من تو را رها هرگز نخواهم کرد. برای اقامه توحید حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هر گونه ظلم و تعدی از سوی کفار مکه را تحمل فرمودند و همین روحیه را در صحابه خویش نیز ایجاد نمودند، چنانکه حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام نیز نوشته‌اند: آنان گردنهای خویش را دادند که در نتیجه آن در حالی که احد میگفتند ظلم را تحمل کردند و جانهای خود را فدا نمودند. تمامی بدیهای کفار مکه که هماکنون ذکر شد به دلیل دوری آنان از توحید و به خاطر شرک بود. امروزه نیز اقوامی و افرادی که این بدیها را در خود دارند صرفاً به دلیل دوری از توحید است. پس در چنین شرایطی وظیفه ما این است که پیوسته توحید را اعلام کنیم و در کنار رساندن این پیام توحید تلاش کنیم تا در وضعیت روحانی و اخلاقی خویش نیز یک تغییر آشکار، یک تحول معلوم ایجاد نماییم. تنها در این صورت است که می توانیم پیروان توحید حقیقی و رهروان فرمان خدای تعالی نامیده شویم. خداوند متعال این توفیق را به ما عطا بفرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر